السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، حبيبنا وحبيب رب العالمين محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله عز وجل في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الدعاء هو العبادة، أو كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. دوستای عزیز، سروران و عزیزانی که همواره با برنامه پاسخ نور ما را همراهی میکنند، همکاران عزیزمان در تکنیک تلویزیون نور، الله رب العالمین به همه ما و شما اجر و ثواب و پاداشی بودنی لحظاتی از عمرمان را با این برنامه های دینی در حسنات و در زیبایی های آخرتمان حساب بکند. دقیقاً انسان زمانی که به هدف خلقت خود بنگرد، هر انسان، هر مسلمان، هر صاحب خیرت و عقل باید تفکر بکند که مرا کی پیدا کرده است. تو معمولا کلگی میگن خالقنا الله، خالق ما الله است. و باز ما مسلمان ها معتقدات ما قوی تر است الحمدلله نسبت به غیر مسلمان ها، نسبت به یهود و نصارا و لایک ها و سوسیالیست ها و ماتریالیست و اون همه بیدینایی که اصلا به نام اسلام خوش نیستند. اعتقاد مسلمان ها از اونها خیلی بالاست. محمد عرفان از بلخ، بفرمایید. علیکم السلام و رحمت الله. عرفان جان خوش آمدین، سلامت باشین. سوالتون ارائه بکنین، برنامه پاسخ نور است. محترم یک سوال داشتم که بعضی کسا که وفات میکنن بله میشنم، ادامه بتین. بعضی از کسا که وفات میکنن برای از اونا روزی 3 روزی 20 و یا روزی 40 سال میگیرن، آیا در اسلام حلال است یا حرام است؟ درست است، من معلومات میتونم براتون بیننده باشه. بفرمایید. خود این در حساب حفظ قرآن کریم میشنم، ادامه بتین. میخوام حفظ قرآن کریم کنم و خیلی شاپشان دارم، اما بدون خیلی ضعیف است. وقتی حفظم که کنم پس از یاد میرم است تا که برای ما داشته باشیم. من معلومات میتونم براتون بخیر باشین. پس الحمدلله تفاوت ما مسلمان ها به تناسب غیر مسلمان ها برجسته است. اویی هست که ما معتقد به این هستیم که الله خالقنا، مالکنا، رازقنا. خالق هست کننده ما الله هست، مالکی ما الله هست، روزی دهنده ما الله هست، صحت و مرض دهنده ما الله هست. ما در عقیده و باور و اندیشه خود به خالقمان الحمدلله ما مسلمان ها، عرب و عجم، زن و مرد، پیر و جوان، رعیت و دولت، در هر کجایی که هستیم، بله مسلمان های ضعیف الایمان هست، مسلمان های گدود هم هست،
مسلمان های بی برنامه و بی مسیر هم است، اما در کل مسلمان ها مسیرشان، عقیدهشان، باورشان، ارتباطشان با خالقشان محکم است. این تفاوت ما مسلمان ها با غیر مسلمان هاست. و زمانی که انسان خصوصا مسلمان بیاید و تفکر بکند که منی که یک انسان عاجز هستم، خداوند با این همه نعمتهای فراوانش مرا زیبایی داده است، مرا اطمینان داده است، آرامش داده است، زبانی گویا داده، چشم بینا داده، گوشی شنوا داده، عقل داده، از همه نعمتها کرده، قوه تعقل و تفکر داده است، قلب داده است، دست و پای داده است، الله به ما همت بلند داده است. این همه زیبایی ها و نعمت ها در وجود من از سوی خالقم، خالق مرا چرا هست کرده است؟ این سوال را مسلمان از قرآن می کند. بعد رب ذوالجلال جواب میده: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. الله میگه جن انس را نیافریدیم مگر هدف خلقت و آفرینش انسان و جنیات همه مخلوقات الا لیعبدون، نیافریدیم انس جنس را مگر به خاطر اینکه عبادتی مرا بکنند. پس از این آیت قرآنی زن مسلمان، دختری مسلمان، نظامی مسلمان، رعیت مسلمان، پیر مسلمان، جوان مسلمان، مرد و خرد و بزرگ مسلمان هدف خلقت خود را از قرآن میابد و درک میکند که هدف خلقت من چی هست؟ عبادت پروردگار هست. الله مرا به عبادتش آفریده است. به دربار الله خود تسلیم کردن، از الله خواستن، تمام عبادات جانی و مالی و قولی را خاص برای الله کردن، ای از مقدسات اسلام هست و از داشته های خوب اسلام و مسلمان هست. مسلمان عبادت میداند این را که سر خود به سجده برای الله بگذارد. مسلمان زمانی که مریض می شود بله اسباب استفاده می کند، اما ابراهیم گونه معتقد است که صفتی صحت دادن برای من مریض کاری الله است، دنبال غیر الله نمی دود. مسلمان به این معتقد است که هیچ نفس قبل از تکمیل رزق روزیش لا یموت، نمی مرد. پس زیبایی عبادت، خوبی عبادت، فهمیدن این که من مسلمان را خدا به عبادت کردن خود هست کرده است، کاری هر انسان نیست. این را مسلمان میفهمد. پیامبر بزرگوار اسلام، سردار دو عالم، سید الثقلین، امام الانبیا، شفیع و شفاعت کننده گناهگاران در روز قیامت، عبادت میکند، دعا میکند، به خالقش زاری میکند: ربی اعینی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. تمام عبادات برای الله. هدف خلقت انسان عبادت. انسان عابد عمل و فعل عبادت را به شکل زیبا و احسن و خوبش باید انجام بده. برای کی؟ برای الله، نه به غیر الله، نه برای سنگ و برای چوب و برای انسان و برای فلان و فلان. چون ما در آیات ابتدایی قرآن میخوانیم، قرآن ما را دستور داده است، الهام میگیریم، باور خدا محکم ساختیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
خالق خاص را عبادت میکنیم. پس ما مسلمان ها مسیرمان مشخص است. الحمدلله افتخارات امت اسلامی از زمان آدم تا خاتم این بوده است که عبادت بر الله و اجتناب از غیر الله. ولقد بعثنا في كل امة ان يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. آیت صریح قرآن کریم است. رب یکتا می فرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولقد بعثنا في كل امة ان يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. ببیسنه از لوگر بفرمایید زیب. میشنوم خواهر صدایتون ندارم. خوش آمدین. سوالتون ایرا بکنین. بعد از نماز فجر؟ هم فجر صبح است. معلومات میتون برتان. پس عبادت بری ذات یکتا، عبادت بری خالق یکتا، عبادت تمام انواع مادی و بدنی و روحی و فکری و عملی و مالیش بری ذات یکتا به شکل بسیار زیبا. چون ما وعده سپردیم به پروردگارمان ایاک نعبد و ایاک نستعین. خاص تو را پرستش میکنیم و خاص از تو کمک میخواهیم. کمک هم از غیر الله نمیخواهیم. مسلمان الحمدلله هر باور و عقیده و اندیشه و برداشتش که واقعا مطابق اسلام باشد، مطابق شریعت باشد، دنیا همه حرکت بکند، مسلمان تکان نمیخورد. چون اعتقادی ما به الله استاندارد است. الحمدلله محکم است، سوچه است. ما با خالقمان سخت اعتماد داریم الحمدلله که او ما را هست کرده است. در 4 ماه و 10 روزگی روزی ما را حواله داده است. ما دیگر دنبال یهود و نصارا نمیگردیم که رزق روزی ما کم است. روزی ما از غیر الله نمیخواهیم، از امریکایا و از اروپایا نمیخواهیم. روزی ما را الله میده. باقی تعاملات سیستم ها کاری تعامل نظام هاست. پس اعتقاد کامل داشتن به خدا به اساس عبادت و درک کردن این، هر مسلمان این را باید درک بکند که خدا مرا برای عبادتش هست کرده است و لگه بیلار شوه، بی مسیر نمیشه. بیلار نکیگی، بیا غیر الله پسی نگرزی. میداند که کمک مرا الله میکنه. نصرت الله شامل منی مسلمان است. تعاونی الله با من مسلمان است. من که از خاطر دینی الله حرکت میکنم، من که پاسدار و علمبرداری دینی الله هستم. الله هیچگاه مرا خار نمیکنه و این وعده قرآن است. ولینصرن الله من ینصره. خامخا ضرورا خدا کمک میکنه کسی را کمک میکنه که او کمک دینی الله را میکنه. و ما از الله میخواهیم ایاک نعبد، الله خاص تو را عبادت میکنیم، و ایاک نستعین، در بدل از تو کمک میخواهیم، ما را کمک بکن. الله گفته است که کمکتان میکنم. عبادتی ما برای الله، دعای ما برای الله، راز و نیاز من به الله، رزق روزی من از الله، عزت و به حساب ذلت و امتحانات ابتلاعات من از الله. مریض شدیم ابراهیم گونه، شفا از الله. و اذا مریضت فهو یشفین. مریض شدم مرا شفا میده. قربانی ما برای الله، زکات و همه عبادات ما برای الله. قل ان الصلاة و نسکی و محیای و مماتی لله رب العالمین. عبدالوهاب از هرات. بفرمایید سیب، بفرمایید سیب، بفرمایید. خوش آمدین عبدالوهاب سیب از ولایت زیبای هرات. سوالتون ارائه بکنین. ما 2 گروه هستیم. یک گروه زیادتر
جامعه امام 5 وقت هم هست امام جماعت یکی کمتر سال مخالفه همین امام جماعت هم میگه ما باید نباشه ما رو گوش نداریم سبدل ما نیه خلاصی آدم باید نباشه اما رو همین ما که مخالفت کنه که یه طرف جورمند هم از جای مسجد بگردانه ما مثلا نظر شعری هم چیرم هم هست ما جلوه کنیم ما امام طرفدار هم یه اگه مسجد بکن یا نه اگه طرفدار حق باشیم که چون حق ما نظر ما به امام است ما میگیم امام باشه همین اجلوسی ما رو همه کنیم برادر ما آجی صاحب مشوره میتونم انشالله تفصیلی برتان بیننده باشین. محمد عرفان از بلخ سوال کردن که بعد از وفات مرده روزی سوم و چلم و جمعگی و فلان و فلان یا اساسی شرعی دارن یا ندارن؟ ملا خوب میدانن، کلش میدانن. ما به یکی از مفتی صاحبایی که با ما از علمای برجسته مذهب حنفی و مسلک حنفی است به ما گفت که بعد از 40 و 50 سال به این معتقد شدم که در صورتی که میت بیچاره وفات میکنه بعد یتیمی از اون نان خوردن نداره، پیسه لباس نداره، پیسه مکتب کتابچه و قلم مکتب خود نداره، باز وکیل سیب و ملا سیب و عودرزاده و اینا همه چشما کندگی هستن که در روز سوم باید ختمی پدر خود از او برگزار شود یا اینکه در روزی مثلا چولم بری از او برگزار شود. این اعمالی که به این شکل صورت میگیره اساسی شرعی ندارن که اونجا یتیم آه بکشه و من امام مسجد برم لقمه دهانی از او را بگیرم بخورم زر و زقوم بکنم و همچنان او را دیندار بسازم. نه خیر، مسئولیت من است که با او یتیم دست به سری از او بکشم و اگر توان دارم و میتونم او را کمک بکنم. یک طرف قضیه. ولی در صورت دیگر اگر خانواده توانی انفاق و صدقه و خیرات داره در راه الله انفاق بکنه، صدقه و خیرات بکنه، خب مشخص شدنش در فقه در شریعت اسلامی تعیین نشده است. محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم وفات کرده است، ابوبکر صدیق وفات کرده است، عمر فاروق وفات کرده، عثمان غنی وفات کرده، علی مرتضی وفات کرده، اصحاب و اولیاء و همه ائمه دین، حتی رئیس اماما امام ابو حنیفه رحمت الله علیه هم وفات کرده. قاضی ابو یوسف و امام محمد و امام ظفر برای سوم و چهلم نساختن، تثبیت نیست. پس در این گوره کارها باید از خدا ترسید. خانواده ها پا را بند میکنن، ما را بد میگن. بد به خاطر چی میگن؟ که تو حق یتیم میگیری در شکم بکی نمیاندازی، در شکم مثلا نان خورنده ها. ولی دعا برای میت وفات میکنه، دعا مکلفیت هر مسلمان است که برای مسلمان الحمدلله ما دعا میکنیم. ربنا بعد از هر نماز ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالایمان، او میت در دعا شامل است. هر امام دعا میکنه و اگر کسی توان مالی و ثروت و داراییش برجسته هست میتونه در راه الله خیرات میته به مردم، انفاق بکنه، صدقه بکنه، هر چی میکنه الله قبولش میکنه. اما به شکل عنعنه‌ای که مردم یتیم از گشنگی میموره و برای از او باید که روز سوم و چهلم بسازن، این در دین اساس ندارد. فاطمه از بلخ بفرمایین. بله شما گفتین که برای قرآن کریم بیادبی و جنجال تا بحث بکنم، او تو گفتین؟ من معلومات میتونم براتون، مادر بیننده باشه. درست است، من معلومات میتونم براتون. و سوال دومی عرفان سیب از بلخی بود که میخوام حفظ بکنم، حافظم ضعیف است، کار نمیکنه. در این مورد ما همیشه در برنامه ها معلومات دادیم. امام شافعی رحمت الله علیه گفت که
شکوت الى وکیع سوء حفظی فاوصانی الى ترک المعاصی. ما با استادم شکایت کردم که حافظم کار نمیکنه دقیق درست. گفت نصیحتم کرد، وصیت کرد که گناه ها را ترک بکن. فإن العلم نور من اله و نور الله لا یعطی لعاصی. علم نور خداوندی است، نور خداوند به انسان گناهگار داده نمی شود. تقوا و تدین و دوری از معاصی و گناه ها سبب تزکیه نفس و سبب تقویه حافظه برای انسان می شود. قد افلح من زکاها. انسان نفس خود پاک بکنه کامیاب است، در امور دنیوی هم کامیاب است، در امور اخروی هم کامیاب است. به شرطی که نفس خود پاک بکنی از حرام، از ناروایی، از گناه، از معصیت، از بربریت، از کل گناه ها. باز انشاءالله حافظت درست میشه. جزاکم الله خیرا. سلمى از کابل، بفرمایین. بله. علیکم السلام و رحمت الله. خواهر خوش آمدین به برنامه پاسخ نور. سوالتون ارائه بکنین. صدای تلویزیونتون پخش کنین. ما میخواستم که از دوست مولای صاحب برای بکنیم به خاطر کاروبار پدرم. به خاطر کاروبار پدرت کدام ورد برتون بگم، دعا بگم برتون؟ من معلومات میتم. بیننده باشید. ببیسنه از لوگر سوال کردن که نماز فجر را بخواند کس و بعد بخوابد چی حکم دارد؟ روا است، مباح است. بعد از نماز فجر اگر کس خوابید کافر نمیشه، گناهگار هم نمیشه. اما این قدر است که سحر، وقتی سحری وقتی بسیار پربرکت است. اگر نیاز به خواب نباشه و انسان در جریان روز فرصت مناسبی برای قیلوله و خواب کردن در وسط روز در خانه داشته باشه، بعد از نماز فجر به عوض خواب کردن تلاوت بکنه، حفظ بکنه، سوره ها را بخونه، مطالعه بکنه، کار بکنه، یک وقتی بسیار پربرکت است. معناش چیست که از خواب کرده عبادت کردن، تلاوت کردن، اذکار صبح خواندن، همین گونه سوره های قرآن کریم حفظ کردن، کدام کاری اگر باشه کاری دنیوی و امور خانوادگی را انجام دادن بسیار وقتی با برکت است. از خواب کرده کاری خیر کردن احسن و افضل و خوبتر است. اما اگر فرض بکن کس نماز فجرش خواند و خوابید هیچ مشکل نیست، روا است، درست است، نه کافر میشه، نه گناهگار میشه، نه هم کدام نافرمان میشه. راحت باشین در مورد. عبدالوهاب از هرات برادر عزیزی ما یک قضیه را ذکر کردن که در مسجد در مورد امام جمعه و امام مسجد ما دو گروه هستیم. یک تعداد ما طرفدار امام هستیم. معمولا متاسفانه در افغانستان سنت سیئه موجود است. در بسیار جاها در مورد اماما مردم اگر مولوی صاحب مثلا چرس و تریاک و پوده را بد گفت، نفر میگه والله ملا خوبش نیستی، وابیست و ای نارواست و ای کافر شده است. یه تجربه بکنین. اگر مولوی صاحب به یکی از مقتدی ها یک کمی گرایش رفاقت اندیوالی بود داشت، دیگری که قطعی از اون مشکل قریه‌ای داره میگه والله ملا در خاطی از واس از جمعی از واس به ما نیست، همراه مولوی صاحب کنار میآید، در جنجال میافته. اگر مولوی صاحب مثلا یک کمی یک مشکلاتی اندکی برش پیش شد، این از سفید و دگروال صاحب که دیگه متقاعد شده هیچ وظیفه دیگر نداره، آمده کلی که بیکار در خانه ماند. بسیار معذرت میخوام به سطح البته رسانه زیبا ما این قضیه را دقیق برای تصحیح افکار عامه مردم افغانستان برتان بگم که اکثر اوقات تو یک فکره شده است که نفر در خانهش یک جنجال هم که کرد آمده جنگ خود در مسجد با امام مسجد میزنه، ملا را بچه میگه بیچاره را. و این واقعا یک درد است، یک گپی بسیار نامناسب است. ما در مورد انشاءالله نظر خود خدمتتان شریک میکنم، اما فعلا وقفه داریم، بعد از وقفه دوباره برمیگردیم.
خب دوستای عزیز، دوباره خوش آمدین به برنامه پاسخ نور و عنوان برنامه امروزی ما عبادت و شرایط عبادت در اسلام هست. دقیقا در شروع برنامه خدمتتان عرض کردم که انسان باید بعد از اینکه خداوند همه نعمت ها و خوبی ها را برش نصیب کرده است باید فکر بکنه که الله مرا چرا پیدا کرده است. بعد وقتی که با خواهانی دریافتی جواب و پاسخ این سوال خودش باشه، قرآن جواب میدهد که و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. الله میگه ما تو را به خاطر عبادت کردنم پیدا کردیم و این حق الله است که انسان بری الله عبادت بکنه. معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنه، حدیثی که رسول الله صلی الله علیه و سلم همراهش در یک مرکب سوار بود با معاذ رضی الله عنه. معاذ میگه که من پشت سر پیامبر صلی الله علیه و سلم در مرکب سوار بودم. بعد از ما پرسان کرد که یا معاذ اتدری ما حق الله علی العباد و ما حق العباد علی الله؟ قال قلت الله و رسوله اعلم. میگه از من پرسان کرد، امراش روان بودم در راه، گفت معاذ آیا میدانی که حق خدا بالای بنده هاش چیست و حق بنده ها بالای الله چیست؟ ما گفتم الله میدانه و رسولش میدانه، من چی میدانم؟ من نمیدانم. پیامبر صلی الله علیه و سلم عرض کرد که حق الله علی العباد ان یعبدوه. حق الله بالای بندگانش این است که عبادت خاص برای الله بکنن، چون وعده دادیم ما که ایاک نعبد، ما خاص را عبادت میکنیم و خداوند دستور داده است که یا ایها الناس، ای مردم، اعبدوا ربکم، پروردگارتان را عبادت بکنی، خالقتان را عبادت بکنی. به نام عبادت پشت غیر الله ندو، چون او خودش محتاج است، او خودش نیازمند است. اللهی که ما را هست کرده است، عبادتمان، قربانیمان، راز نیازمان، حیات مرگمان همه برای الله. الله باز ما را کمک میکنه. الله وعده کرده است که ما کمکتان میکنم. انسانی که عبادت برای الله بکنه با این دستورات صریح شریعت، واعبدوا الله ولا تشركوا به شیئا، الله را عبادت بکنین، پرستش بکنین، با الله هیچ چیز شریک نسازین، چون این هدف بعثت 1,24,000 نبی کم و بیش بود است. رب ذوالجلال می فرماید ولقد بعثنا فی کل امت رسولا، در تمام امت ها رسول و نبی فرستادم. خب هدف بعثت انبیا چی بود؟ که با امت های خود اعلان بکنن ان اعبد الله، که عبادت برای الله بکنه، و اجتنب الطاغوت، از عبادت غیر الله اجتناب بکنه. تعریف طاغوت علما میگن که کل ما عبید من دون الله فهو طاغوت. طاغوت هر آن چیزی است که غیر از خدا پرستش شود، غیر از خدا عبادت برش صورت بگیره، او طاغوت است. و هدف بعثت انبیا دعوت مردم به عبادت رب یکتا بوده است. خداوند ما و شما را در این مسیر برای عبادت الله همیشه داشته باشه و هدف زندگی هم همین است. احمد از بغلان، بفرمایید سید. بله بفرمایید برادر عزیز. علیکم السلام و رحمت الله. احمد صاحب خوش آمدین از ولایت بغلان به برنامه پاسخ نور. سوالتون ارائه بکنین. ما متوجه به این مسئله همین پروردگار خصوص و دیگه که اسمای متعدد زیاد داره و یک سمسمه دست و تعدیل تجربه نیاز است. آیا به عبادت مخلوق نیاز داره؟ به عبادت انسان ها نیاز داره؟ معلومات میتون برتون. بله من معلومات میتون، بیننده باشین از طریق برنامه. جزاکم الله خیرا. پس انسان باید که الله یکتا را پرستش بکنه. بعد با پاسخ سوال و مشوره که به برادر محترم عبدالوهاب سیب دارم که از ولایت
هرات تماس گرفته بودن. دوستی عزیزی ما پدری بزرگوار، در مورد شما کوشش بکنین همیشه در همچو قضایا مصلحین باشید، اصلاحگرا باشین. نه امام مسجد کدام معصوم و حساب از گناه و خطا و لغزش پاک است، نه هم قوم و جمع و مقتدی ها. همگیمان انسان هستیم، خطایی داریم، سهو داریم، اشتباه داریم، گناه داریم، همچنان نیازی بشری و انسانی هم داریم. یکی دیگر را باید درک بکنیم. مشوره برادرتان براتان این هست جناب استاد عبدالوهاب صاحب، خداوند شما را اجر و دارین نصیب بکند. اگر قضیه یعنی خدا ناخواسته امامی که اونجا همراه شما بوده است هست در وظایف واقعی خود کوتاهی نمیکنه، بی تفاوتی نمیکنه، شما همراهی از او کنار بیایید، امامتان را عزت بکنین، علما را احترام بکنین. العلماء ورثة الانبیاء، علما وارثین انبیا هستند. انبیا افراد اشخاص معصوم و بسیار با عزت امتها بودند در تاریخ خود در کلامش. حالا وارث انبیا علما هستند. امروز وارث نبی را بدید قدر باید نگریست، در صورتی که او وارث خودش گناهگار نباشه، خودش خطا نباشه، خودش مسیرش کج نباشه، به غلطی حرکت نکنه، به مردم مشکل ایجاد نکنه. غلام از بلخ بفرمایید سید. بله سلامت باشین، صدایتون ندارم دوستی عزیز، خوش آمدین به برنامه پاسخ نور. سوالتون ایرا بکنین. از اینجا بود مالی سید عبدی تو برادر اصلی ما جنگ کردیم بین ما دوباره تکرار بکنین و سریعتر جایتون مناسب باشه. بفرمایید. تو برادر تو بینش جنگ کردیم بکن درست. آیا که ما گفته که تا یا کار شما را گفته که تا چیز است تا که ما زنده هستم مگر زن طلاق گفته که در خانه که منده نوال بلیس هسته که در خانه زبرا دستی کنم دوباره چرا خبرها داره اینجا ده؟ خواه ما معلومات میتون براتون بیننده باشین. از طریق برنامه معلومات میتون براتون. پس استادی عزیز، شما این موضوعات را مد نظر گرفته با عالمتان احترام بکنین، اتفاق بکنین. در اختلاف مساجد و مقتدی ها و مردم محل در مورد امام این موضوعات بسیار گناه ها به بار می آید. غیبت اونجا میشه، ناروایی میشه، گناه میشه، مردم یکی با دیگر بدبین میشن، عداوت و بغض و کینه و کدورت احیا میشه. تمام این موضوعات را باید ما سرپوش بزنیم به اینکه کمی ها و کوتاهی های مولوی سی و همراه شریک بسازیم. به یک چند تا حضری سفیده و شوراهای محلی الحمدلله مساجد دارن، بزرگا همراه مولوی سی بشینن قضیه را حل بکنن. شما امامتان را با خودتان داشته باشین. در صورتی که امام مشکل جدی باشه باز در اون صورت خیر است که ترک بکنه به حساب یک جای دیگر، یک امامی که محل اتفاق مسلمان ها باشه. الله اجرتان بده. احتیاط در کار است در مورد دنیا از خوست. بفرمایید سید. علیکم السلام و رحمت الله. خواهر خوش آمدین از ولایت خوست. سوالتون ایرا بکنین، برنامه پاسخ نور است. چی دارین؟ بسیار خوب. نه قاری قرآن رد نکنید که باز گناهگار میشی خواهر. ما معلومات میتون براتون بیننده باشین. ما معلومات میتون براتون بیننده باشین. بفرمایید خواهر. خواهر این سوال دوم تا من نگرفتم چی هسته؟ خب فاطمه از بلخ سوال کردن که
بچم جنجال کرد، با پسرم جنجال کردم و برش گفتم قرآن گفتم برو به لحاظ قرآن دیگه کاری غلط نکن. حال چی حکم داره؟ هیچ حکم نداره. سر شما کدام مشکلی نیست. او را توجه دادن که از خاطر خدا و قرآن و از خاطر اینمی کارهای خوب کاری بد نکن. در این عرصه شما حالی که او کاری بدم که میکنه با شما تعلق نداره. اگر خودش قسم بخوره که من کاری بد نمیکنم و باز کاری بد خود دوام بده، در اون صورت کفاره قسم با سرش واجب میشه که 3 روز روزه بگیره، 10 مسکین طعام بده یا یک غلام آزاد بکنه. اما شما او را لحاظ قرآن کردین و که کاری بد غلط ناروایی قسمی که اشاره کردین مادر که این کار نکن، در این صورت شما بالای شما کدام کفاره و جنجال و چیزی نیست. توصیه فرزندتان را دوام بتین، انشاءالله خداوند او را اصلاح بکنه. خواهر مریم از کابل بفرمایین. بله سلام علیکم و رحمت الله. خواهر صدای شما را من نمیشنوم. گفتم میشنوین مادر؟ بفرمایین. حالا میشنوم، بفرمایین. گفتم این مادر من امرای دختر خالیم جنگ کنه، امرای مامان جنگ کنه، امرای هر کس جنگ کنه، باز وقت ما را میگه اگر شما امرای بیرست آمد کردین ما پیر من نمیبستم عاقب میکنه میرقم دیگر رقم گفا میزنم دیگر ما چه رقم کنیم؟ اگر یک نفر میگه امرای هر کس مثال یکم خوشی نکنه یا جنگی شود بگه شما هم نکنین. من خود مالوشی کردیم 5 طفل دارم. من بیننده باشین مادر، معلوماتتان میتونم. بخیر باشین. بیننده باشین. سلما از کابل سوال کردن که میخواستم به خاطر کاری پدرم دعای برم بگوین. خواهر عزیز شما به خاطر کاری پدرتان به دربار خدا همیشه دعا بکنین. روزی دهنده الله هست و هو ارحم الراحمین. ارحم راحمین است. این از هر کسی دیگر که با حال انسانها رحم خدا بیشتر است. شما عبادت خدا را بکنین، راز و نیاز به دربار پروردگار بکنین، رزق روزی از خداوند بکنین، برای موفقیت پدرتان از خدا بخواهین. کدام دعاهایی که مطلوب هستند: اللهم اینی اسألک العفو والعافیت فی دینی و دنیای و اهلی و مالی. الله رزق روزی حلال برای ما بده، در کاروبار پدر ما در تجارتش، در کارش، در روزیش برکت بینداز. الله ما را بینوا نگذار، بی مسیر نه. هر آنچه که شما میتونین از پروردگار بخواین، الله رب العالمین انشاءالله کاروبار پدر شما را در کاروبارش در برکتی از او رونق خواهد انداخت. و همچنان سوره بقره را، اواخر سوره بقره را در خانه صبح شام تلاوت بکنین. لا یکلف الله نفسا الا آمن الرسول بما انزل الیه من ربه. همین آیت را بخوانین انشاءالله. از خاطر اضافه شدن رزق روزی تاثیر خاصی خدا داره. اللهم اینی اسألک علما نافعا و عملا متقبلا و رزقا طیبا. الله علم نافع، عملی قبول شده و پذیرفته شده صادق و رزق طیب پاک به ما نصیب بکن. همین گونه دعاها را شما بکنین. و به خاطر برکت ازدیادی رزق روزی کتابهایی است که اونجا دعاها نوشته شده است. شما در کتاب به نام حسن المسلم، پناهگاه مسلمان، کتابهای دیگری هم هست که اونجا دعاها نوشته شده است. یکی از کتابخانه ها را بگردین و کتاب به زبان پشتو و فارسی نوشته شده است، مطالعه بکنین. دعاهای تثبیت شده و به حساب معصور ها یاد بکنین، دعا بکنین انشاءالله که خداوند در کاروباری پدرتان و در رزق روزی شما برکت بیاندازه. جزاکم الله خیرا. خواهر احمد از بغلان سوالشان این است که بله. علیکم السلام و رحمت الله. عبدالحق صاحب از کابل بفرمایید. ببخشید که من مصروف سوال شدم. خواه جناب محترم مولوی صاحب، ما در مورد دروغ شما یک سوال داشتم که آیا به صورت جستجانی فرضاً به طور مثال مشخص بگوییم که یک حکومت یا دولت در مقابل مسلمانایی که رعیتشان است، آیا اگر دروغ بگویند وعده و وعده خود وفا نکنند
آیا یا در نزد خداوند متعال شرط آیت علی که لعنت الله علی الکاذبین قرار میگیرن یا نمیگیرن؟ یه نمی موضوع و این که بالاخره همچنان در بازی اینا در غیر از که بر منافقین هم لعنت شده یا باز هم غیر کاری از این آیت قرار میگیرن یا نمیگیرن از آخری؟ این نمیری از پرسان بکرده این را از یکان همین دوستا از مسئولین سوال بکنین که انشالله ما معلومات میتونم بیننده باشین بخیر سلامت باشین. خداوند مسئولین ما را هیچگاه به ای تو یک مواصفات سردچار نسازه. احمد از بغلان سوالشان این است که پروردگار به عبادت نیاز داره یا نداره؟ الله تعالی به عبادت جانی و مالی ما هیچ نیاز نداره، اما ما مکلف هستیم که برش عبادت بکنیم، پرستش بکنیم. یعنی الله به عبادت ما نیازمند نیست، او صمد هست. قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اما دستورش به بنده های مکلفش این هست که عبادت خاص بری ما بکنه. در اینجا بندگی ما را اثبات در کار داره که ما مطابق اوامر خدا باید زندگی خود عیار بسازیم. ما بنده ها الله تعالی ما را حفظ کرده است، مسیر بهشت و دوزخ در اختیار ما گذاشته است، گناه ها حلال و حرام به ما بیان کرده است که این حلال است، این حرام است، این راه راست است، این راه کج و غلط است، این راه صداقت است، این راه شیطنت و دروغ است. به این شگه حرکت کردی جهنم میری، به این حرکت کردی بهشت میری. پس مکلفیت ما است که عبادت برای الله بکنیم. در جمع اعمال نیک یک تاش عبادت است و باید برای الله شوه. نگینه از هرات، بفرمایین خواهر. سلامت باشین خواهر، خوش آمدین. سوالتون ارائه بکنین، برنامه پاسخ نور است. چی را میگن مکمل بخونی؟ خواه من معلومات میتونم برتان. بخیر باشین خواهر، سلامت باشین. پس خداوند ما را حث کرده است و گفته اعبدوا ربکم، اعبد ربک حتی یأتیک الیقین. بندگی ما برای الله است توسط عبادت. یک سبب است که ما باید بندگی خدا به خالقمان اثبات بکنیم، وگرنه در ذاتش الله به عبادتی ما ضرورت نداره. الله نه به پولی ما نیاز داره، نه به پیسه ما نیاز داره، نه به زکاتی ما نیاز داره، نه به نماز خواندن ما نیاز داره. بل اما ما مکلف هستیم که الله را پرستش بکنیم. اینجا بندگی اثبات مسلمانی و بندگی ما در عبادت کردن من برای الله است. چون الله میگه یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم، ای مردم پرستش بکنه خالقتان را، او خالقی که شما را هست کرده است، والذین من قبلکم، کسانی را که پیش از شما بودن نیز الله هست کرده و پیدا کرده، لعلکم تتقون، شاید که شما پرهیزگار شوین. اعبد ربک، خالق تا عبادت بکن. و در اونجا حدیث معاذ رضی الله تعالی عنه را خدمتتان میخواندم که پیامبر صلی الله علیه و سلم به معاذ گفت که حق خدا بالای بنده ها هم است که ایعبدوه، الله را عبادت بکنید، این حقش است. ولا یشرکوا به شیئا، و به الله چیزی را شریک نسازند، نه در ذاتش، نه در صفاتش، نه هم در اسماش. و حق بنده ها باز بالای الله چیست؟ بنده ای که الله را عبادت کرد بالای الله حق مسلم داره، الله یعذب من لا یشرک به شیئا. کسی که به الله چیزی را شریک نساخت در دعا و در عبادت و در راز و نیاز و در تمام امورات، حقش بالای الله همین است که الله بنده خدا مجازات نکنه، عذاب نکنه، از جهنم نجاتش بده. غلام از بلخ سوال کردن که دو تا برادر جنگ کردن، جنگ در گرفت میانشان و یک تاش گفته تا که هستم زنم طلاق که به خانه از او برم.
این تو بیعقل یعنی معناش است که سادگی ها و بیعقلی ها را مردم زیاد میکنن. متاسفانه موضوع زن طلاق دادن به حساب این یک موضوع بسیار جدی شده در بین مردم. کلی از این علتش بیسوادی و نادانی و نافهمی است. از خاطر اینکه طلاق یک موضوع مسخره نیست. عمر رضی الله تعالی عنه آمد 3 تاش گفت در یک مجلس چند طلاق؟ 3 طلاق. گفت 3 طلاق است. از خاطر همین مسخره ها که مردم با زن خود مسخره را شروع کرده بودن در باب طلاق و نکاح و دگه و دگه. به این خاطر دوستی عزیز این یک در حکم سوگند است. اگر قیام الدین از بغلان بفرمایید سیب. بله بفرمایید برادر. بله خواستم نماز تفسیر یک رقمی مثلا میاد یک رقمی تا دیگه در رکن اول که مثلا میخوانیم که رقمی بخوانیم در رکن دوم بخوانیم که رقمی بخوانیم. درست است. معلومات میتونم در مورد برتان بیننده باشید. خیر باشید. بعد کسی که جنگ صورت میگیره و میگه که قسم یاد میکند، قسم یاد میکند که اگر در زندگی خانه برادرم رفتم زنم طلاق باشه، این کفاره قسم هم میته. برو و کفاره قسم بته، زنش طلاق نیست، این به طلاق ارتباط نداره. اما در صورتی که نیت خود کاملا وابسته و ارادش سوگند نباشه، بلکه طلاق دادن زن به این شکل به این شیوه باشه، زن بگه که تو اگر خانه فلانی رفتی برادرم رفتی طلاق هستی، در اون صورت زن طلاق میشه، در اون صورت زن طلاق میشه. اما اگر فکره قسمیه داشته باشه، در صورتی که این موضوع را به حد یک قسم یاد میکنه، در اونجا باز طلاق صورت نمیگیرد. خواهر دنیا از خود سوال کردن که خواستگار دارم قاری قرآن است، قوارهش خوشم نمیآید. متاسفانه جزی دومی سوال خواهر ما گرفته نتونستم که چی گفتن. خواهر عزیز پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودن اذا جاءکم من ترضون دینه و خلقه فزوجوه. متاسفانه اکثر خواهرای ما دنبال قواره و وظیفه و خانه و بلدینگ و اون موتر مدل بالا و برگزاری عروسی در هتل های 5 ستاره و نمیفهم چی و چینان در اینجا گشتن که ماندن، اکثریتش ماندن. شما نباید دنبال گپای بیهوده بگردین. شما انتخاب شوهرتان را به اساس تدین و دینداری بکنید. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند اذا جاءکم من ترضون دینه و خلقه فزوجوه. کسی را که از اخلاق و از دینش به حساب خوشتان آمد، رضایت حاصل کردین، خواهرتان را دخترتان را به ازدواج برش بتین، یا به حیث همسر برش بتین. پس اینجا تدین و دینداری معیار از خواهر. موضوع قواره و قیافه یک شکل یک موضوع طبیعی هست. بالاخره این هم تاثیر خاص خود را دارد. شما اگر به این برادر عزیزی ما از خاطر شکل ظاهریش انتخاب نمیکنین، مواظب باشین که مثل یزی یک حافظ قرآن و آیا یک کسی دیگری را که شما انتخاب میکنین مثل یزی حافظ قرآن هست یا نیست، همین گونه یک مسلمان هست یا نیست، یا اینکه اگر از این حافظ قرآن روی گرداندین باز کدام چرسی و بنگی را خدا در تقدیرتان برابر کرد، او وقت باز خدا ملامت بکنی و کسی دیگر ملامت نکنی. به خاطر اینکه مسلمان انسان هیچگاه خار نمیکنه، اقلا انسان به این معتقد است که نفقه ازی در هر حالت بالای من فرض است. از پیش همسر خود به حیث یک مسلمان توقع غیر و فحشا و منکر نمیکنه. همین گونه یه همسر خدا آنچه که خدا برش مد نظر گرفته است او را برش تسلیم میکنه. مهر است، خانه هست، سکنا هست، لباس است، هر چی که هست یا را برش تسلیم میکنه. در حق ظلم و جور و جفا نمیکنه. همین گونه
شما در همین زندگی اجتماعی افغانستان ببینین در بسیاری قرا و قصبات از زن یک کنیز ساخته میشه، کنیزک ور مثل یک کنیز بواری. زن به حیث یک انسان سنو در خانه به حیث انسان اگر زندگی بکنه مردم سرش قار میشن. هنر میدانه که زن در فرق سرش کش بکنه و بزنه. پس این تو اگر یک انسان باز گیرتان خورد شما باز خودتان ملامت بکنین. پس با اهل دین و علما اگر خواستگاری می آیند یا هر برادری ما شرطی هم نیست که همگی حافظ قرآن باشند. یک برادری که ما میگم انجینیر است، یک برادری ما که کامپیوتر ساینس خوانده است، یک برادری ما که حقوق خوانده است، برادری ما که در هر بخشی که اقتصاد خوانده است، متدین است، مسلمان است، با اخلاق است، با ایمان است، خانواده شریف و متدین و مسلمان داره، شما انتخاب بکنین و ازدواج بکنین در هر عرصه. اما در این شک نیست که حفاظ قرآن و حافظا جایگاه خاص خود دارند. مریم از کابل سوالشان این است که مادرم همراه دختر خاله و دگرها جنجال میکنه، ما را میگه شما اونجا نرین. خواهر عزیزی ما لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، این فرمان مادر گناه هست و آکده نمیتونه و این خواستش خاصی معصیت و ناروا هست. شما صله رحمی خود به اساس خاصی نامشروع مادرتان ترک نکنین. اگر سر مادرتان ظلم صورت میگیره و دستی ظالم قطع بکنین که به مادرتان ظلم صورت نگیره و این گونه یک جنجال سر دچار نشود، این را تلاش بکنین. اما اگر اینکه عادی یک جنجال را میکنه و شما را از خانه از واز ارتباطات منو میکنه، این مشروع نیست و این ناروا هست. عبدالحق در مورد دروغ گفتن نظام در مقابل رعیت، دروغ هر کسی در مقابل هر کسی میگه ناروا هست، نادرست است، یک خصلتی بد و ناروا هست. هر کس به اندازه امو جایگاه خود مسئول پیش خدا هست. هر مسلمان. نگینه از هرات سوال شنمی بود است که در مورد درود فرستادن کامل خوانده شود یا تنها محمد صلی الله علیه و سلم، محمد صلی الله علیه و سلم، اللهم صل و سلم الی آخر. هر دعایی که ثابت است اونمو خوانده شود، صلی الله علیه و سلم گفته شود، اللهم صل علی محمد گفته شود تا آخرم رسانده شود. هر دعایی که از پیامبر ثابت است به همون شکلش خوانده شود مسنون است و درود فرستادن اجر و ثواب و پاداش زیاد دارد. جزاکم الله خیرا. وقتی برنامه ما همینجا با آخر رسید، تا وقتی بعدی و برنامه بعدی همه شما را به الله یکتا میسپارم. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته.